سلام دوستان عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا که هستین حال دلتون عالی باشه. بیایید امروز با هم یه غذای سریع درست کنیم که نهایتاً آماده کردن و پختنش یه ربع طول میکشه. یه غذای سریع و خوشمزه که مطمئنم عاشقش میشین. فقط اون نکته‌ای که آخر ویدیو میگم و رعایت کنین که غذاتون خوب بشه. سوسیس یا کالباس لازم داریم که اونها رو ریز خرد میکنیم. میدونید دیگه من هیچ وقت از سوسیس کالباس‌های بیرونی استفاده نمی‌کنم و همیشه خودم درست می‌کنم. اما این سری به اجبار چون تموم کرده بودم از بیرون گرفتم، اما شما حتما خودتون تو خونه درست کنید. آموزش سوسیس کالباس رو هم میتونید توی کانال ببینید. تا من کالباسا رو خرد میکنم شما هم فکر کنید اگه غذایی بلدید که سریع و خوشمزه است دستورش رو توی کامنت ها بنویسید تا اینجا با هم درست کنیم و اینجوری تجربه هامون رو با هم به اشتراک بذاریم. کالباسا رو که این شکلی خرد کردم میذارم کنار رو. حالا تقریبا نصف تا یک سوم یه فلفل دلمه متوسط رو هم خرد میکنم. غذایی هست که دوست داشته باشین دستورش رو یاد بگیرین؟ خوشحال میشم توی کامنت ها بنویسید تا اینجا با هم تجربهش کنیم. از یه دونم گوجه فرنگی استفاده میکنم که اون قسمت های وسطشون دونه هاشو در میارم و بقیهش رو ریز خرد میکنم. یکم هم پنیر پیتزا لازم داریم که من از یه بسته 180 گرمی تقریبا 2/3 رو استفاده کردم. خب همه مواد رو که آماده کردیم میذاریم کنار. حالا توی یه ظرف دیگه 2 تا تخم مرغ میشکنیم. حالا 2 تا لیوان شیر داریم که اونو هم به تخم مرغ اضافه میکنیم. بعدم با همزن دستی هم میزنیم تا یک دست بشه. آخر سرم یه لیوان آرد اضافه میکنیم و یه کوچولو نمک. بعدم اونقدر هم میزنیم تا یک دست بشه و گلوله از آرد توش نمونده باشه. حالا کف سینی فرمون رو ورق نسوز میذاریم و اون مایعی که درست کرده بودیم و توش میریزیم. بعدم همه موادی که خرد کرده بودیم و کنار گذاشته بودیم و کم کم بهش اضافه میکنیم و روی همه قسمت ها پخشش میکنیم. میتونید از ظرفای پیرکس هم استفاده کنید. اون نکته‌ای که اول ویدیو گفتم اینجاست. همینطوری که دیدید درست کردن این غذا خیلی راحته. فقط یه نکته ریز داره، اونم اینه که از هر ظرفی که استفاده میکنید حتما کفش ورق نسوز بذارید. من سری اولی که این غذا رو درست کردم از ورق نسوز استفاده کردم و واقعا عالی شد و خیلی راحت از ظرف و از ورق نسوز جدا شد. اما این سری که از کاغذ روغنی استفاده کردم لحظه جدا کردن واقعا مکافات داشتم، باهاش داستان داشتم. پس حتما از ورق نسوز استفاده کنید. بعدم میذاریم توی فر 180 تا 200 درجه برای حدود 10 دقیقه تا بپزه و این شکلی رنگ بگیره. اگه توستر دارید بهترین گزینه واسه پخت این غذاست. در نهایت هم یه غذای عالی و خوشمزه دارید که مطمئنم از خوردنش سیر نمیشید. حتما این غذا رو درست کنید و نظرتون رو راجبش بگید.